سلام معترفم فکر کنم اشاره چی میگفتم داخل ویدیو دیروزی ویدیو من باید هم ویدیو میشونم نه کتاب ولش کتاب بخونه خب بیا بیش بیا مینا بیا ما بیا نه بیا بقلاده در آیا سخواه آمو سخواه سلامتی روی راستی که نوید عملا ارسلانی چند تا بینندگان واقعا خیلی خوشحال بودن که مثلا توی سایت هم چند صحبتی دیدن چند تاش هم مخالف دیدن که واقعا ویدیوی چی داشتیم ویدیو بازی چی میخره مردم داریم نه من ایرو دارم راست شد کنم من ترساکو چند تا مثلا ترساکو استورتی نوشید چی مثلا ترساکو داخل ویدیو هستن کنار داره مثلا ما ایدان میشنوستیم لغات مثلا ما ایدان میشنوستیم با خدا ایدان میشنوستیم اینطور نیست که از مرسی آبشون از سر تنگی بیزید که مثلا ترساکو بیزید من ثابت کنال شعبون نایب رضا و عباس ترساکو برادر ترساکو از مثلا ترساکو کنال آقا قربان مثلا نوربخش که مثلا ترساکو برادر اینش ترساکو پسر مثلا حشمت داره بابک ترساکو اتابک بچو هیرو که مثلا ترساکو برادر پسر هرقلی هم دیزیر مثلا ترساکو کمال هم مثلا ترساکو پسر سفریه ترساکوی او کراشی درسی خونده میره چه نمیدونی؟ سفری؟ علی ترساکو 5-6 تا هم برادر داره مثلا پسر سفریه مادرش هم دختر آمومه که دختر قلملیه که فراز سر باشه ترساکو از کن کنار سلادین مثلا سلادین و کامدین و عابدین و تاجدین و نوردین و اصول یومدین مثلا برادر مثلا ترساکو از چند سالی که هم مثلا ترساکو آمومه که هم واقعا در خونهش بار شده اومد کنال چند سالی واقعا راست همین کنال چند سالی هیچ دروغی داخلش نیست واقعیاتی تو کنال چند سالی میتونید مثلا پیدا کنید واقعا ویدیوش مثلا بابا کنید Zina iyi ayna sezin emre bahsediyor. Bakabilir kitabına katkı olabilir. کنال واقعا دون فراموش شده تا چند سالی واقعا کنارش مثلا ترساکو چی مثلا از دیزی مثلا ترساکو خونه چی مثلا الان اکبر دوم چند سالی داخل شد خونه ما بید یعنی ترساکو خونه ما خانواده تراغلی من زن هستم من زن هستم بعد زوادی مثلا ترساکو عروسی چه ببین اخش میری نه ما تا مثلا مثلا دارم خاصی مثلا بکنم مثلا از کنال مثلا حجی ملاچ مثلا ترساکو بچه عمومه مثلا ترساکو اشگون بر مورد دا زندگی کنه دختر آموش مثلا فرزانه باشه دختر خودسگی چه مثلا دختر نه ترساکو ما خیدن یه دورم میشنست تحصیل مثلا بیاد سیته کنار علی محمد که مثلا ترساکو بچه دایی مثلا مادر این خم بس کنال نصرو عزیمولا که مثلا کنال دورا باشه پریزا مثلا مادرشو باشه پدرشو مثلا مرد امیرتو داره برادرشو مثلا برادر عزیمولا فیروز نصروی
فعالیت مثلا حساب کنیم بسیار اخری صبورا گت خوبی؟ خیلی حالش گرزه سلام خیلی خیلی با اینا تو خیلی دیگه صوت این حساب که دوست داره ما هوش دای دیورم سود بی و بیاد دور اومه دیورم مزنی ما دیگه مثلا دای من دیور آموخت مزه رو آچه اوست قاسم میکنه برا اینو دو دست یه دو نیستی که مثلا حساب نشناسی از دوراش بگی تو مثلا حساب علی خواست مثلا حساب پسر کردی حساب خسرو و سیفلا و حسن هم پسر اردشی ماروش من فاطمه هاشو ترشو دو وصل بود کرده خدا بیاموزش اردشی خیلی بیاموزش حساب کنی یه دون کلنش ناست که از مثلا یا گارو مثلا بچه خاله مونه مثلا بچه های زینه و بچه های قلندره علی اکبر و محمد و محمد علی دور مزنی علی دور مزه دا دور بابا مزه درد دوام دخترادم یه دون میشناست دارم دخترادم اینو فامیلشو خواهد حالا به طور چه نمیستم مینا بشی کار بیا آین از بیا ساعت سوسی تاک نامده دار بکو نه دار دیور آموده بشی مینا بشی نه سوسی اه تاک نامده یحسی شاده کن چه نه سوسی در اچه سوسی باش سوسی او دردون داغه اچه اوسی سوسی بیا مثلا مینا بیا مثلا خیلی تمام بخیر اگه باید آه یادم میانه سوسی نصف از خواهانی مونده چه سی تو تازی بودم میانه در بانو کن خواهمونه درم در بانو درم بانو آفرین مینا سفتر نورده؟ میتا جو خنده ها داخل سی تو اینی چه دام تازی دام نه که تساکو ما از تساکو تنگ دیزی تا تساکو خیلی ها کنال دیگه که مثلا تساکو کنال کنال علی ساله یا این عبد ساله که تساکو فعالیت داره همین علی ساله و عبد ساله و علی ساله و عبد ساله اصلو علی هم تساکو مسائل جامعه که مثلا مارشو کروشتی بود بهشو جامعه اینو تساکو هم برادره این کنال کوه کنال اندازی چون رو حالا رنگ مثلا تساکو هم مثلا هم 6-7 تا مثلا برادر مثلا بزرگترشون محمد یه مادر دیگه پسر رضالی تازلی اندالی شرگلی آلاغمه ده تا بوده بچه کوچیکن هم داره هم تساکو داره کوچیکن داره معمولی واقعا یادم رفت نه مثلا تساکو بچه خانه هم مثلا تساکو از ده زاد معمول از یه طرف زاد معمول مثلا فعالیتی کنه داشت میگفتن که مثلا کنال دیگه که مثلا تساکو کنال مثلا اندایلی و آلاران که مثلا فعالیتی کنه و شرگلی اینا هم مثلا برادره مثلا رزالی تازلی شرگلی آلاران اندایلی تساکو تازلی و رزالی محمد اینو هم مثلا تصاویر 6-7 تا برادرم که مثلا از ده سال معمول رو دار مثلا فعالیتی که میرن
بیشتر شیران گاکار جایی که مثلا شعبون و فعالیتی کنه شعبون و زمانی و کنال مثلا قبلا مثلا کنال بازیش بیشه مثلا کنال گرسوم شولیزه همون فعالیتی کنه و گاکار هم فعالیت داره ما یه دونه کلن ایشناسی یعنی مثلا تا کنال آقا خورگوشی مثلا دیزی مثلا بزشی بسون دریا این کار مثلا مثالی چونه ما یه دونه ایشناسی تا حساب ما سردش مثلا کنال سیفی داشت مثلا تا حساب بودنش تا حساب چه و رحمت خدا بیاموزش زندگیش هم آورد این چیه اختلافاتی بینشون داره ما یه دور ایشناسی یعنی تا حساب که از برفته که مثلا تا حساب که این کنال واقعا رمزون که مثلا تا حساب که بسه دایی مثلا مادر من مثلا تا حساب که من دو بسه اختلافی بهش افتاد و برادر بیره واقعا دعوا چنین تاتش همش هم ایمرار بیره واقعا این اختلافی از بهش او پسر یحیی مثلا کشته و بی پسر یحیی چی نمیش بی؟ ابراهیم مثلا کشته و بی و رمزون و نعمت واقعا این ستا کشته و بی مثلا تحساب کن کنال رسول مثلا رسول تحساب کن با مادرش با مادر ما مثلا تحساب کن خواهره یعنی دختره مثلا دختر مثلا بزرگاش افسانهش زینه اوه لیبازه مثلا تحساب کن یه چیز زینه او رمزونه رمزون یه رمزون پسر اصل یه چیز زن واقعا زن پسر البرزه 4-5 تا خواهر داشت مثلا سزا تا رسول یاسر هم به حساب هم برادره ما یه دور میشنیم میشیم مثلا به حساب مثلا من به صدای مثلا ابوالفضل مهدی و حسین و علی اینا ما یه دور مثلا به حساب همه تیم بتام فعالیت اینجا مثلا تا حساب از مثلا تا حساب کنال مثلا تا حساب علی نوات مثلا رفت اینجا علی نوات مثلا تا حساب از برو 4-5 تا مثلا بسه داره مثلا تا حساب زناش دعوا میکنه بچه‌هاشون اینا مثلا برادره اینا زن دومی در کار نیست کنار مثلا حساب کن مجید و مثلا حساب کن که مثلا دنبال ما باشه مثلا پسر علی بزن ترابی و عبدالرزا و زوادی و عباس اینا مثلا حساب کن 4 تا مثلا حساب کن برادره 3 تا مثلا خواهر داره سریان و تحلیل چیزی ساده باشه زینه اخری من دیده داشتی من و 4 تا خواهر ساریا چه مثلا هم خاریا که مثلا زمین چون باشه مثلا پسر مثلا حساب پسریان مثلا نعمت و نصیب الله و سعد الله اینا هم بسیش مثلا حساب زائلی و کریمی مثلا حساب بسیار حفیظه مثلا فعالیت چی مثلا دیره مثلا یه چی نیست مثلا حساب که مثلا ابل و احمد شیروان و علیزمون مثلا برادره مثلا کنال مثلا کنال اسلام کنال علیزمون کنال احمد ابو مثلا چی بسه باشه یه چند بود داریم مثلا حساب که این بیرندگاه که مثلا گفتش ما یه جا این هم مثلا حساب کن بسه داریم واقعا مثلا پدرشو که مثلا مرزانی باشه مثلا حساب کن دایی حق مثلا ما یه دون کنه این دام میشناسیم مثلا حساب کن
میزالی و میزا و قلوشا مثلا تحساب کن برادر مثلا تحساب کن اینا مثلا یه دور میشناسیم مثلا عبد صالح و علی صالح و شهرام و بهرام و مهران و لینا مثلا تحساب کن بس برادره بسیار قلوشهای مثلا مادر شد زهرا مثلا خواهر نصر و حتیم الله و هیچ مثلا مثل کنال نازنین که مثلا تحساب کن نازنین مثلا زن مصطفی چی؟ یعنی از خونه انداخته مثلا دایی میزالی و میزا و قلوشای مثلا خواهرش و زهرا و شاپری و چیز زن معطلا باشه مثلا اینو خواهر این دروغ قدر نگیم مثلا تحساب کن زن میزالی بزن دومش بگیم مثلا تحساب کن خواهر خودش دروغ نگیم مثلا مثل کنال قسمت صدیق که مثلا نصیری و این مثلا به برادرش مثلا نصیری و نعیمت و سعدی و عزت مثلا تحساب کن بچه برادرشه صدیق که بزرگتر باشه حرمت آیت حاضی و احمدالله و قسمت اینا برادر اینا مثلا تحساب کن برادر مثلا دومش مثلا دخترش کار مثلا اینا ندارم ما یه دور میشناسیم تحساب کن ما یه دور میشناسیم کنال شامل مثلا پسر تو این دروغ‌ها تغییر ندارم مثلا عبدالله مثلا کنالش مثلا کنالش میدونم واقعا کنالش فقط بیاین دروغ نگیم بیاین دست مثلا خسرو و این که مثلا تحساب کن باید این که مثلا خسرو و حمزلی مثلا برادر این تحساب کن مادر شد مریم پدر شد قلبی مثلا کنال واقعا مثلا تحساب کن کنال اورام مثلا اورام علی میزا تحساب کن پسر علی میزایی زاماسه و چند تا مثلا تحساب کن همین کنال آقا معلومه ما یه دور کنال میشناسیم مقابلش میزا بالا ما یه دور میشناسیم مثلا تحساب کن مثل کنال محسن امین الله مثلا تحساب کن ما یه دور میشناسیم که یعنی نشق بچیلی رو باز میکنیم نداره چی بچیلی بچیل کتا تا دوش اصلی بودن همونه دا بچیل مثلا تحساب کنال اسم مثلا تحساب کنال مثلا درخشان که مثلا انداخته مثلا بیرون نه با درخشان مثلا بهترین خانه دو طرفه این داره مثلا تحساب تو قاب مثلا مثل کنال روی بینندهش مثلا تحساب کن یعنی این داخل ویدیوش مثلا تحساب کن این ویدیو کاندی کوی مثلا این اون دو مثلا یه چپتری زده مثلا تحساب کن ویدیو نه اینا کنند رو اینا بهترین خونه نیزا بالا من فقط پوزش میخوام فقط من دنبال حقیقت میخوام همه حقیقت من حقیقت بگم مثلا مثل کنال کاندی که مثلا تحساب کن داخل میگه شب میان داخل خونهش رو زمین رو داخل میگه واقعا دروغ نگه مثلا مثل کنال مازان که مثلا تحساب کن یعنی اون پسرش انداختش بیرون پسر برادر مثلا اینش بیشارش مثلا درخشان با چند تا مثلا سرباز و بچه تو کار اون دخترها که هم پیش مازان زندگی میکنن دخترهای شام و پسرهای مازان یعنی تحساب کن دخترهای پسرش هم مثلا دارن نه دخترهای خودش بیاین
مثلا تو قار مثلا ممکن الان همون چی تو خود ویدیو نمیشه ساختمون دو طبقه داره بهترین ساختمون داره میره تو قار زندگی دروغ نگو من فقط میخوام اینا که ویدیو میذاره اسم واقعا میخوام نمیخوام میخوام از تو پوزش نه واقعا سرباز بودن داخل کنار تو نه برای دادگاه نه دادگاه نه به چی بردم دنبال کنم نه زن دوم بیارم که این دختر خطور بود یا دختر برادر تو بود یا زن برادر تو بود یا دختر خواهر تو بود نیاریم حقیقتش دعوا داخل فیلماتون نکنید بیاین قوم اشاعره زیر سوال نبرید بیاین قوم اشاعره واقعا خراب نکنید واقعا قوم اشاعره حساب یه عبارتی داره یه تأسیسی برای خودش داره یعنی نبود تو ایران تو 100 تا سال زمان باشه قوم اشاعره واقعا یه قدمتی داره این قدمت قوم اشاعره حقیقتش زیر سوال نبرید من چند تا سالم بود صدات سنپور که با حمید و سالی و تساک و علیرم و ایوبم برادره یه سخنرانی هم سالی کرده بود صدات کرده بود مثلا فیلم داره نشد واقعا من اصلا درشش نمیدونم فهمیده واقعا راست بیاید واقعا خدایی بیا راست بگیم بیرنده قوم اذیت نکنیم قوم واقعا اذیت نکنیم سنوی عشق کن مثلا توی حساب که داشتم ها دنبال رای صداد مثلا میگفتم مثلا صداد 2 سال پیش استخباری شدیم واقعا مثلا توی حساب ها خواهر شد چون من زن میرلی بود مثلا برادر مثلا زن برادر با دروغ نگو حساب کود دروغ به مردم نگیم دروغ به بیرندگان نگیم دروغ واقعا به قوم داریم مثلا به حساب داریم به قوم اذیتش میکنیم واقعا زیر سوال میبریم که حساب کود بار میاد زن خودش به درخت میبنده میزنه و نمیدونم یه پوست میانداخته تو گردنش یه بیرندگان بخونوش ما برادریم ما قوم اشاعره اینجوری زندگی میکردیم ما با هم اصالتمون این بود که مثلا رفت داشتیم مثلا تو خونه یه دو میرفتیم تو مثلا تا حساب یه نونی هم که مثلا تا حساب من چند بیاردیم یه نونی یه دست نون که برای میرفتم خونه مثلا برادرم خونه آمون خونه اخوی میاردیم مثلا تا حساب من هیچ دروغا نبود که مثلا تا حساب من میرندم ما بازی کار میکنیم من میرم اینا فقط دارن با احساس مردم داره بازی میکنن اینا داره مثلا به حساب بیان فعالیت خودتون رو بگیرید قوم اشاعره زیر سوال نبرید قوم اشاعره بیشتر دروغ نگو مثلا کانال نصر رو مثلا به حساب داره حقیقت بازی میکنه کانال مثلا به حساب شمسلی داره حقیقت بازی میکنه کانال مثلا بابک مثلا داره حقیقت بازی کانال مثلا مجید واقعا داره مثلا ترسا و حقیقت بازی این حقیقت بازی کنید یا حقیقت رو کنید واقعیت بگید مثلا ترسا کانال کوچلی مثلا ترسا واقعا مثلا کانال بیاد این واقعیت بازی این دروغ نگو مثلا ترسا بچه مثلا پدیدو سر مثلا کوچلیه مثلا تا ماشون کیانوش و زمشید سر کوچلیه مثلا تزاکا بچه همون منه دروغ نگو من از شما فقط میخوام که دروغ به مردم نگو دروغ به بیرندگان نگو دروغ به قوم اشاعره نگو واقعا اشاعره داریم در زندگی انتصابات از داستانش هم که تحساب که داستان لردگون باشه مثلا تحساب که از تحساب که ما از قوام باشه مثلا کوجیلو بید احمد سالمال مختیاری مثلا تحساب که او سری اصفهانه مثلا تحساب که قوم فارس باشه دارن تا این
اشاره میکنن واقعا. یعنی تو حساب کن ما قوم ایران مدارکتری میکنیم واقعا. چه زنده شما داریم زن خودتون رو میزنید، بچه خودتون رو میزنید، دختر خودتون رو میزنید. آقا میرفتید که مثلا یه فیلم میگرفتید دیدید خب راست چه بگو نرین بچه خودتون رو بزنید، مادر خودتون رو اذیت کنید، بندازید تو خواب نمیزنید. واقعا متاسفم. واقعا اگر هم من خودم فیلم گرفتم برای خود من متاسفم، اما من چند وقت راست چه گفتم با خاطرش زرنویس شاید مثلا تصاف بیرندگان مثلا متوجه نشده باشن که من سه توضیح دادم چی گفتم. من زن خودم دیدن شاید من گفتم من این ویدیو هم بهتر جالب‌تر بودم، ویدیو هم تصاف بیشتر، اما نونش برکتی برام نداشت. این تصاف یه باید خرد یه چیزیش میشد آقا یا خیلی دایدار نمیشه خرد علشی رو پولش دستم. بیاین حقیقت چه بود، بیاین راست چه به مردم بگون که ما داشتیم تا این وقت ویدیو میگذاشتیم. آقا ویدیو واقعا اینجوری قوم اشعارمون واقعا اینجوری رفتار نمیشه. من واقعا از بینندگان پوزش میخوام. واقعا منم ناراحتم، خدای منم ناراحتم. میگم ما 8000 سنگور هستیم، ویدیو رو میشناسیم. شاید اسمای کنالشون رو نمیدونسته باشه. همیشه میدونیم چی پسر چی دختر چی آمو چی خواهر چی برادر. ما یه میشناسیم. بیاین دست به دست هم برید راست چه بگو. آقا ویدیو تو هم بازی نخوردن زن بیاین قوم اشاعره و بیاین مثلا معرفی کنید که مثلا این دختر خود که مثلا باید یا مثلا تحصیل کن من پسر خون بود که مثلا از مقام انداخت، پسر خودم بود که مثلا با خاطر بچی، پسر خودم بود که انداخته متوزه. این دروغان تعلیم مردم ندید. این راست به مردم بگو. حقیقتش هم شاید کانال شما بازی بخوره بهتر رو بازی. من ویدیو مثلا گذاشتم مثلا چند تاش مثلا واقعا خوشحال شدن که مثلا داری حقیقت چند تاش مثلا تصاحب هنوز مغزشون از شستشو دارن که مثلا تو داری داری. نه این راستش. من دوست دارم حقیقت میگم براتون. خواستم کانال به کانالم گفتیم من براتون معرفی این حساب معرفی میکنم که عکس هم دارم مثلا کدوم خونش کدوم زندگیش هیچی هم برام مهم نیست. برام ماکس بزنم و نمیدونم بگیم نه من تخلفی نمیکنم که مثلا حساب من حقیقت دارم. حقیقت هم اینه که فقط من میخوایم تو وضعیت نبینن تو اینستا قومای خود من خوش قومای خود من نبینن که مثلا تو حساب خود دختر خودش بزنن بچه خودش بزنن مادر خودش بزنن تو اینستا بینن مثلا تو یوتیوب هیچ. من بیشتر تو اینستا که مثلا میرم واقعا اذیت میشم واقعا ناراحت میشم که مثلا تو حساب صد تا صد دنیا مثلا تو حساب مثلا باید مثلا برداشتش که بیشتر داشته مسخره شد. واقعا من ناراحت میشم. منم مثل خواهر خودم مثل برادر خودم ناراحت میشم. واقعا ناراحت میشم. شاید اونا مثلا تو حساب دوری ویدیو پرچ کنن که مثلا تو حساب این با خاطر ویدیو خودشی یا نه من به خودش ناراحت میشم. ناراحت میشم که مثلا تو چند تا هستن که مثلا تماس میگیرن ناراحتم میکنم. خدایی ناراحتم میشم. ناراحتم واقعا میشم. اما واقعا متاسفم برات چی ویدیو را میزن زن خودتون نبرد دختر سی کیلو سی جریانی داره این اما چی
با احساسات مردم بازی میکنی، با فرهنگ خودتون داریم زیر سوال میبرید. این پول برای شما ارزشی نداره. من در خدمت دست در نکنه مشتوم یه چریان آوری مثل ما دختر گرجلا یعنی با بابای من چی سراغتی باشه مثلا به صاحب گرجلاوی بچه آمویه یعنی بچه آمویه دروب نکنی یه باسی به مردم کنی یه زندگی خدایی کنی که تو حساب کن اگر شبی $2 $4 $5 اومد همین از دل خش ببریم نیست سر صرفتون واقعا لذتش ببریم مثل کانال دودو واقعا لذت میبره واقعا دروغی نداره بینندگان واقعا دوستشم دارن تو حساب کن دلارش هم هنی $10 $12 $20 هم بهش میدیم واقعا شیر مادر هم حلالشه مثل کانال شمسلی واقعا مثل کانال بوسلی مثل کانال بابش مثل کانال مجید راست مردم بودیم این دختره خودتون بچه خودتون این داختی تو و براین و بیاین و تحساب کنید آقا گره کو هم فیلم میگیرین دروب نکن برای تو کو فیلم بگیر بگو ما هم یه همچنو خونه داریم آقا بیرنده بیرون اصلا تحساب کن گو آقا من شبی $10 میخوام کمکت کنم من واقعا نمیخوام کمک من من خونه دارم من خودم زندگی دارم که آقا من میرم تو شیرینی پزی میرم دارم کار میکنم یه خانمی گفتم آقا نمیخوام کمک نکنی من رفای زندگی خودم من دارم من شاید هم نیاز داشته باشه اما نیاز ندارم مثلا تو سرکل ناراحت بشی و تو کمک من کنی اگر همون چیزی که عذاب داشتیم به من کمک کنی نه تو حساب از نون خودت از صرفه خودت برداری کمک ما کنی نه این اشتباهه خود تو حساب میره سر صرفه واقعا اون چیزی که پشت صحنه داری بیاره سر صرفه نه مثلا ببر یک کامپوتی باز کن با خدا من دیدم مثلا تو حساب یک کنسری باز میکنن زمان که فیلم ویدیو قطع شد شباب مثلا میارن سر صرفه این اشتباهه تو داری با احساس مردم بازی میکنی تو حساب کن مثل این سیدا مثل این جداها که مثلا تو خونه در میزنن شما هم اینجوری بازی میکنی آقا چه فرق داره همون طرز جدایی داری بازی میکنی یعنی جدا باید بره بجد نه جدا باید باشه به مردم آقا بینندگاهی که پیل میزنه برای شما بلاک میزنه از خرج خانواده خودش میگذاره برای شما حساب کن لباس میفرسته کاپیشان میفرسته تلویزیون میفرسته یا چیزی دیگه میفرسته اون داره به زندگی خودش میزنه خب راسته بود شاید بیشتر کمکت کنه شاید نفر $2 $3 $4 $5 چند کمکت کنه همون پول در بیاری همون راسته به مردم بود این سایه ندارین واقعا بیایی سر صرفه ببینید واقعا شما دارین گستنی نمیچشین شما دارین قوم اشعار زیر سوال بردید چند وقته از این 3 سال شما دارین با احساسات مردم زندگی میکنید آقا رفتی قارچیندی شاید اون قار خراب بشه سر چرا این کارو میکنید چرا دل درد میکنید زندگی چرا مثلا تو برف میری مثلا تو ویدیو میذاری مثلا پاهاتو رو تتی میکنی ما چرف نداریم ما لباس نداریم دروغات دست برداری خدا ستاری بارون بزن با خاطر همین دروغا با خاطر همین حساب کن داریم از خدا چه خدای هم داریم دروغ میگیم ما بیرندگان میخوان حساب کن چه کمک میکنیم نه بیاییم به بچه خودمون اذیتش کنیم بچه خودمون خاطر داری یه جامعه داری یه دولتی نداری زیر سوال میداری
فلانی داره گستنی میچشه، فلانی پله هنوز برق و گاز نداره. نه این اشتباهه. ما برق و گاز داریم، ما بهترین خونه داریم. از من فقیرتر نبود یعنی تصادف شدم مثلا تصادف خونه دارم. این دروغا چیه؟ های آقا افشین اینا قاسم سادت زباد خونه نداری، داره خونه میسازه. همینجا ویدیو میذارم کمکیشو نداره، اما نره تو کو زندگی کنیم که ما هیچ نداریم. یه لباس پارک برم به این ماشین، بهتر ماشین سوار بشه. ماشین رو ببر داخل ویدیو. آقا ما با این تحصیلات داریم زندگی میکنیم. تحویل زمان یعنی من خودم ناراحت کنم که مثلا حساب کن مثلا دولت واقعا میومد خونه های ما رو خراب میشد، واقعا ما همچین فکری نمیکردم. من خودم من حساب کن 20 سالم، اما واقعا متاسفم برای شما مثلا حساب کن حالا به این ویدیو بزنیم ما یه سال اشتباه چیم، یه سال اشتباه چیم، نه همیشه ادامه بدیم. بیا پاسه برای مردم بگم که ما اینجوری زندگی میکنیم، ما خونه داریم، ما قوم اشعاریم و چند تا گوسفند میارداریم میریم کو زندگی میکنیم. سه ماه برای و مسکنات شیروان برای مثلا حساب کو هم بیا برای مثلا حساب با مثلا حساب کنات بره مثلا حساب یکی مثلا حساب پول میاره یکی راست هم میگی راست میگی کنال اصلا آقا مثلا حساب ویدیو شما بخوان جالب کاری آمازی ندارم مثلا حساب از موسیقی بهار مثلا برای اشعاری از مثلا بهترین فیلم شمیدید بهترین نمیشید نوشتن شاید این اتفاق بدم چی برای شد. اما در راستی لباس ممکن تنها لباس واقعا حساب زن خودتون و دختر خودتون اذیت نکنید، مادر خودتون اذیت نکنید، هوا نکنید. این از اشعار واقعا لذت ببرید، از زندگی اشعاریتون لذت ببرید. ساعت گوسفند و علاوه را موسط ساعت برد بهار تابستونش تو زندگی کد ساعت ویدیو تان موسط ساعت زمستون نشد بیاد داخل خونه تو داخل اون چی بود آقل تو هم فیلم بگی، هم از گوسفند بگی، هم از خونه بگی، هم از کار زندگی بگی، هم ساخت سال بگی، هم چیزایی که مثلا حساب کنه، هم از خرید بگی، هم مسافرت بگی. اما نیاز مادر خودت، زن خودت، بچه خودت اذیت بود برای زن دوم نمیدونم برای فارسی بود. این کار رو نکنی. اگر من از قوم سنگور میخوام چی کار رو نکنی. کسی هم ادامه دار واقعا نمیدونم چی دیگه شیر مادر نخورده این حساب دارم دیگه خورم دیگه دیوونه میشم بخاطر ویدیو. اینم به بینندگان میخواستم که چندتا هم اسمشون هم حساب رو برشون. من از شما میگم که من یه دو رو میشناسیم، من دارم حرف حقیقت هم بهتون میگم که ما بینندگان عزیز محترم بینندگان ما داریم راست میگیم. من یه دو رو میشناسیم، ما 8000 اسم پول یه دو رو میشناسیم. نه میدونی چی دختر چی چند تا پسر داره چی چند تا خواهر داره چی چند تا پدر بزرگش چی بود تا چی بود رسید به کجا. ما یه دو رو میشناسیم. من به این میگم که مثلا حساب با خاطر مثلا حساب یه دو رو دارن اذیت میکنن ناراحت میکنن، من از این ناراحت میشم. چه پول در بیاره نهاد حساب ویدیو جالب بذارم مثل کنار شمسری، کنار حساب کانال بابایی، مثلا کنال احسان، مثلا کنال شیرو، مثلا کنال مجید، مثلا کنال افشین، مثلا کنال های اصلی که من باز چشم میگم مثلا کنال علی باز میگه واقعا رسید.
سمت اصلا راست میگم اما نه که مثلا تو حساب کن زن خود رو ببندی و تناقض بزنی و نمیدونم چی برداری و پوست بسته کنی و یه پوست بندازی خودت نمیدونم دیو اومد اذیتش بود نمیدونم بابا دیو کجا بود دیو از همین تو حساب کن مال 1000 سال جلوتره که مثلا از قرب ما هم دیو ندید از پدر بزرگ ما هم دیو ندید حالا دیو آوردن که ما دیو دیدیم نمیدونم دیو اومد ما را اذیت دیو میام مثلا تو حساب کنیم میگه قول مثلا میاد زن خودش میبوسه قول نکن این دیو قرار نکن فیلم بازی میکنیم فیلم قشنگ بازی کنیم با احساس مردم بازی نکنیم با مردم سر به سر مردم نداریم مثلا تو حساب کن اذیت میکنیم مردم بیاین اون جازا بگیر آقا بیا همین چای چی میخونیم فیلم بهش بگیر چطوری این چای آقا درست میشه چطوری میکنید که قلوب چطوری اون چی یک فیلم اینجوری بگیریم مثلا از اشعاری تو بگیر از نون پختاتو بگیریم از مثلا تو حساب کن از با گوسفنداتو بگیریم از مثلا تو حساب کن چجوری مثلا این گوسفند بیا از مثلا صنعتی چیزی بگیریم از اواری مثلا تو حساب کن بریسی میبفیم از این میبفیم مثلا تو حساب کن بهش بگیریم از قولی مثلا تو حساب کن اشعاری واقعا مثلا میذاشتن قالی درست میشه هارتزینا مثلا درست میشه مثلا این گلدوزی مثلا تو حساب کن این گلدوزی دستی از بم مثلا تو حساب از این فیلم بگیر مثلا تو حساب کن از این بلش دختان مثلا تو حساب کن فیلم بگیر از مثلا تو حساب کن سیاه سنتی واقعا مثلا مثل این زوب حتما میرسه این زوب مثلا تو حساب کن زوب این زوب مثلا تو حساب کن دستی مثلا از دست مثلا تو حساب کن درستش سیاه سنتی رو واقعا به این فیلم بشه بگیریم سیاه درست میکنه واقعا با قول ما مثلا تیوری درست میکنن چیزایی هسته که مثلا تو حساب کن سنتی واقعا با اون اشعار درست میکردن خونه اشعاری مثلا تو حساب کن بگیری تو خونه حیات چی درست کنیم ما داخلی خونه هم مثلا تو حساب کن نونی میپختیم و پیوری رو مثلا تو حساب کن یا قالی میزدیم دارو مثلا این کار رو بیان انجام کنیم فعالیت مثلا تو حساب کن بشید کن یا این بلش مثلا این گلدوزی بلش یا از این مثلا تصور بگیریم یا از مشک مثلا مشک ملا رو زدن و روغن گرفتن کراسی فیلم بگیریم چشک رو یا فیلم بگیریم بیاین با قوم اشاعره زیر سوال نبریش فقط اینو بتونیم فقط قوم اشاعره زیر سوال نبریم میخواد جذاب بشه حساب فعالیتت بالای آقا تو حساب کن بهتر هم ماهیت میکنی بیا راست ببینم نگاه بگو که ما اینجوری فعالیت میکنیم خاطر حساب میره سر کار میشه واقعا بگیم من خودم چی دیمه میشه ما در خدمت حالا بیاین نهار راست اتاق کنیم برای کنش بیا برای حالا دام دوره امیتا چی؟ امیتا؟ چند تا؟ تا شاید بیزده سمیتا بیزده نه گوشته دومه چه هستی؟ چه پوی خسیش؟ جاپو بهتر تلویت کن برون بالا tamam buranın ya öpümü koyayım Amita evet Sivas kısmı var ve bir anlık bakın ki mesela hesapta muhtemelen hakikat هم داری بازی کنی مثلا یه تا خوابونه مثلا حساب بیا وقتی بیرون بیا
این خاک میندازیم ما میندازیم سری پاش مثلا حساب کن به خاطر عفونت این خاک عفونت نمیذاره مثلا هم ربع هم ربع خب واقعا این خاک خیلی تاثیر داره برای بچه یعنی هم برای رشدش هم برای عفونت که عفونت نمیکنه خوابشون هم خیلی راحته مثلا که حساب کن واقعا مثلا ما خاک می‌داریم زیر پاشون که واقعا اذیت نشیم و عفونت نکنیم میشه تحت یه خوشی و یه چی راست کسی نهارو بیا هم سیگار افسانه هم وقت تا لود کنی بیا یه خریدی داره انجام بده ها چه تاکی میشیم یه میاد تایتوز تاکی آوردی؟ آفرین